سلام هم بکنیم به مهدی شریفی و بهش خوش آمد بگیم. ممنون آقای یوسفی. مردم حالتون خوب باشه؟ دیروز من حالا تازه استقلال نیمه دوم با تراکتور نیمه اول روبرو میشد، اون موقع بازی خوب از آب در میومد. یعنی خیلی بازی قشنگ. یه توییت با مزه من خوندم دیروز، زده بودن که استقلالی‌ها اعتراض کردن، گفتن قبول نیست اون تیمی که نیمه اول جلو ما بازی کرد تراکتور نبود، بنز بود. واقعا خیلی خوب بود تراکتور نیمه اول. تبریک میگم به هواداران پرتعداد تراکتور سازی، تراکتور ایران پرتعداد و پرشور. واقعا پرشور، تیمشون فوق‌العاده است. تیمی که الان میتونن دیگه یک کم اگه تجدید قوا کنن برای فصل بعد حتی دنبال این باشن که لیگ برتر کشور رو هم فتح کنن. همه اینا ولی و شایستگی های تراکتور مانع از این نمیشه که بگیم این نوسانات استقلال تو نیمه اول و دوم، اون بازی اگر نیمه در واقع اول دوم اونجوری بودن، به چرا اول نبودن، به چرا اون تمرکز کافی نداشتن نیمه اول، داستانایی که به هر حال بود. هفته گذشته ما به خاطر حضور آقای سعادتمند، اینا که بخش شما رو اصلا کلا نداشتیم، نه شما رو نه علی مقانی رو، امروز هم ولی با توجه به اینکه سیر اتفاقات تحولات در استقلال خیلی زیاد بوده، خیلی دوست داریم که اگر آیه سعادتمند رو پیدا کردیم بیان ببینن، چون ظاهرا دوباره دیشب هم فرهاد مجیدی خداحافظی کرده، هم باشگاه بیانیه رسمی داده که دنبال، یعنی پیشنهاد داده به استراماچونی، اینو تایید کردن. خیلی حتما هوادارا تشنه این هستن که از زبان آقای سعادتمند آخرین نظرات و تحولات رو بشنوند. یه درگیری هم زشت، یه درگیری خیلی زشت هم تو فرودگاه هم آره اتفاق افتاد. اونم داستانا، یعنی من نمیدونم، اولا که حالا اون هوادارا نمیدونم هوادار بودن که بودن به اون ساعت شب اونا، ولی از اون بدتر هم شاید بازیکنام نباید جواب بدن. اصلا چرا بازیکنام باید از یک بای اتوبوسی چیزی از یه محدوده نرن؟ مثل روال حرفه‌ای تمام دنیا. حالا اینا بحثاییه که جای بحث داره، ولی حالا شما مارکو چه آوردی برامون آقا؟ ما دو سه هفته پیش هم راجع به این موضوع صحبت کردیم، ولی به قدری مهمه دوباره این هفته هم تخصیص دادیم به این بحث موضوعمون رو. تیتری که امروز انتخاب کردیم برای بخش تحریریه، خارجی های ممنوع الوروده. بله، 3-4 هفته پیش بود که سازمان لیگ اومد یه قانونی رو گذاشت، قانونی که خیلی با سرعت و عجله‌ای و احساسی بود به نظر می‌رسید. یه قانونی گذاشت که گفت آقا تا اطلاع ثانوی دیگه خارجی‌ها حق ندارن بیان به فوتبال ایران و دیگه هیچ مدیر تو باشگاه حق نداره با هیچ خارجی جدیدی قرارداد امضا کنه. ما همون موقع هم گفتیم آقای یوسفی، اتفاقهای تو این چند سال، اتفاقهایی که افتاده دیدیم، مثلا یک بار ما قانون گذاشتیم که ممنوع، اولین اتفاقی که داشت این بود که دروازه‌بان ایرانی نازشون گرون شد. اتفاقا باشگاه هم نازشون رو خریدن، اونا تا میتونستن ناز کردن، به شدت قیمت ها رفت بالا. تو همین یکی دو هفته گذشته هم دیدیم بازیکنی که فصل گذشته قراردادش 500-600 میلیون تومان بوده با باشگاه خودش، به یک بار اومده 5 میلیارد 6 میلیارد. ما هافبک داریم تو استقلال آقای یوسفی، اتفاقا دیشب یکی از ضعیف‌ترین بازیکن‌های زمین بود که برای یک فصل 10 میلیارد تومان پول خواست آقای یوسفی، چون میدونه دیگه باشگاه بازیکن اروپایی نمیتونه بگیره، مجبور از بازیکنایی که تو ایرانن انتخاب کنه و قیمت‌ها ناخودآگاه به شدت افزایش پیدا می‌کنه. البته سازمان لیگ که این قانونو گذاشته بود، دیروز تو بازی استقلال و تراکتور هم من دیدم که تو ورزشگاه، یه جاهایی از ورزشگاه شاهد بودیم که تماشاگران نشستن. قانون گذاشته بودیم تا اطلاع ثانوی بازی‌ها بدون حضور تماشاگر بعد برگزار بشه و در واقع ممنوع ورود بودن تماشاگر. اما این عکس‌ها رو که ببینیم آقای یوسفی، بله، تعدادشون هم کم نیست. حدود 2000 نفر دیروز تو ورزشگاه امام رضا مشهد نشسته بودن کنار هم، کیپ تا کیپ گوشه جمع شده بودن. شما شاهدی که ما می‌خواستیم که شما رو بفرستیم، بله، برای اکیپی بفرستیم برای مشهد مقدس و بازی. آقای بهمنی که از اینجا هم بهش خسته نباشید میگیم در پایان کار خدا قوت، آقا گفتن که ستاد کرونا نمیذاره، تعداد رسانه ها و اینا باید محدود باشه. لحظه آخر دیگه یه وقتی موافقت کردن که کار از کار گذشته بود، بله، از دوستان محلیمون اونجا استفاده کردیم، ولی من نمیدونم ستاد کرونا چرا به اینا انقدر سخت نگیره. اکسو فول هم بتونن برن دوستان،
یعنی حداقل آقا ما 2000 نفر راه دادیم به ورزشگاه، آقای بهمنی و دوستان 2000 نفر راه دادن به ورزشگاه، آقا حداقل این 2000 نفر رو دیگه قایمشون نکنیم، بیاریم دو تا دو تا تک تک پخشش کنیم تو ورزشگاه. این خودش اصلا باعث انتشار کرونا کنار هم. الان تو این تصویریم هیچ کس هم ماسک نداره، 2000 نفر پخش کنیم تو ورزشگاه. چرا قایم کردیم مثلا دوربین های تلویزیونی نگیرن این 2000 نفر رو؟ خبرنگارا که راه ندن. دیروز من تو گروه خبرنگارا بودم، کلی اعتراض اومد به آقای بهمنی که آقا چرا نمیذارید ما اتفاق ها و زیبایی های فوتبال رو پخش کنیم به تمام ایران، حق مردم ایران ببینن. مگه فقط خبرنگارایی که میخوان بیان تو ورزشگاه کرونا دارن باعث میشن کرونا منتقل بشه؟ درسته. از بحثمون حالا غافل نشیم، شما در مورد بازیکن بله. خارجی داشتی صحبت میکردیم. آی یوسفی میخوای میگم بازیکن خارجی به نظر من، نه اینکه اینجوری یک حکم کلی دادن شاید درست نباشه، حتما هم درست نیست، ولی در مورد بعضی از خارجی ها واقعا صدق میکنه. حالا اونو باید دیگه خودشون حواسشون باشه یه خارجی های که اصلا کارساز نیستن رو نگیرن. خارجی خوب داشتیم، خارجی آره. خارجی داشتیم جانواریو قهرمانی، گل قهرمانی آره. زده برای استقلال خارجی داشت... یا همین باشه همین دیاباته دیاباته که آقای گل خارجی داشتیم دق داده دیکارمو، واقعا هوادارا دق داده. اما خارجی ایرانی دق داده یه به هر حال شهرآورد هفته گذشته یکی از چهرهایی که پرسپولیس خیلی ازش شاید شاکی بودن اوساگونا بود. توی یک دقیقه و نیم بدون هیچ گونه شرحی ببینیم که در مورد کیفیت کار اوساگونا بود در زمین. بله، این از اون نمونه های در واقع بعدش بود. مطمئنا نمونه های خوبم تو بله. خارجی داشت. خارجی داشتیم که ضعیف بودن از نظر فنی، ولی خب باید یه فیلترهایی بذارن مدیران، یه محدودیتی بذارن که خارجی بیاد که کیفیت خوبی داشته باشه، مثل جباروف، مثل جانواریو، مثل تیام، مثل بشار رسن، مثل عماد رضا، بازیکنایی که اومدن و قطعا تاثیر گذاشتن تو بالا رفتن کیفیت فوتبال ما، رشد ستاره های جوان ما. آیوسف، فوتبال وارداتیه، ما نمیتونیم جلوی ورود دانش روز به کشورمون رو بگیریم. مربی خارجی ما بدنساز میاریم، باعث میشه بدیم تو سالهای گذشته بدنساز پرسپولیس چقدر خوب بود. درسته برانکو فوق‌العاده بود، اما کنار برانکو یه تیم فوق‌العاده دیگه هم حضور داشت. حالا حتما فقط برادر برانکو کنارش نبود، یه بدنسازی داشت که باعث شده بود بازیکنان پرسپولیس از دقیقه 70 به بعد بیشتر اتفاقا بدرخشن. تو این 3 سال دیدیم طراح تمرین خوب ما میتونیم وارد کنیم، کارهای تاکتیکی به بازیکنامون یاد بدن. نمیتونیم جلوی ورود دانش روز رو بگیریم آقای یوسفی. در واقع ما باید جلوی سوء استفاده از این فرایند رو بگیریم. اینکه هیچ آدم سالس و سوم و چهارم و پنجمی نداشته باشیم که بیاد این وسط مثلا استفاده های نامشروعی از لازم مالی بکنن، قیمت ها رو ببرن بالا یا اتفاقاتی بیفته، جلوی این سوء استفاده ها رو باید بگیریم. و البته با شرایط فعلی کشور که یه مقدار نقل و انتقال پول سخته، اگه ببینیم نمیتونیم خب خود اون باشگاه اینا نره، در صورت ضرورت بره دنبالش. یعنی خود این گرون شدن دلار و جابجایی انتقال به نظرم یکی از بزرگترین محدودیت هاست برای اینکه باشگاه‌ها نرن سراغ گزینه‌های خارجی. اما اینکه بیایم ما ممنوع کنیم، بگیم آقا نه اصلا خارجی‌هایی که اومدن خیلی بدن، همه خارجی‌ها باعث شدن که فوتبال ما به این روز بیفته، داریم صورت مسئله رو پاک می‌کنیم. آقای سیفی، بعد از انقلاب ما 4 بار رفتیم جام جهانی، هر 4 بارش با سرمربی خارجی بوده. پرسپولیس 3 بار قهرمان شده، هر 3 بارش با سرمربی خارجی بوده.
سپاهان یک بار رفته فینال لیگ قهرمانان آسیا با مربی خارجی بوده، پرسپولیس رفته فینال لیگ قهرمانان آسیا با مربی خارجی بوده. آقای یوسفی اگه بخوایم مالی هم نگاه کنیم، استراماچونی مبلغی که میگفتن برای یک فصل دستمزد میگرفت در استقلال حدود 550، هفته پیش اینجا نشسته بود گفت که آقا برای مهدی قایدی پیشنهاد 2 میلیون یورویی داریم. خودمونیم آقای یوسفی، پارسال مگه مهدی قایدی این کیفیتو داشت؟ پارسال مگه مهدی قایدی پیشنهاد 2 میلیون یورویی داشت؟ یه مربی اومد که 550 هزار تا دستمزدش بوده، یه بازیکنی تحویل داد که 2 میلیون یورو پیشنهاد داره و آقای سازمان رو همین صندلی گفت آقا من زیر 5 میلیون یورو نمیفروشم مهدی قایدی رو. خب از نظر مالی هم که به نفعمونه. چرا باید یه قانونی بزنیم که دوباره 10 سال دیگه یک نفر بیاد بشینه روی این صندلی بگه آقا قانون من درآوردی تو فوتبال ایران زیاد گذاشتن؟ محدودیت ایجاد کنیم، بیایم بگیم آقا هر تیم 2 تا بازیکن خارجی بیشتر نمیتونه بگیره، محدودیت بذاریم، ببندیم راه‌های ورود بازیکن بیکیفیت رو. البته اینا هم بگم آقای یوسفی، ما بازیکن بیکیفیت ایرانی هم زیاد داریم که میان قراردادهای میلیاردی میبندن و پول و ثروت ملی رو اونطوری هم هدر میدن باشگاه. نکته مهم آقای سعادتمند دوباره تو همینجا هفته پیش گفتن که بعضی هم گفتن یک و 0.6 میلیون یورو باید استقلال به استراماچونی پول بده. خود آقای سعادتمند گفتن که با قرامتش حدود 2 میلیون یورو استقلال باید پول بده. مثل روز روشنه، استقلال قرارداد بسته با آقای استراماچونی نداده، آقای استراماچونی فسخ کرده، تجربه ما نشون داده این پول رو باشگاه استقلال باید بده. بیایم یه کاری بکنیم که از این پول ملی به نفع فوتبال کشورمون استفاده کنیم. اگر قرار این پول پرداخت بشه و خود آقای استراماچونی راضیه بیاد کار کنه اینجا، بذاریم این پول رو پرداخت کنیم، استراماچونی اینجا کار کنه و پول بگیره، نه که یک شب پولش رو بگیره. خیلی متشکرم.